با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP پاویلیون 15 cc را آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه برق داخل مادربرد اون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچه قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب توی این مدل دستگاه زیر این درپوش‌های پلاستیکی هم چند تا پیچ داریم که با استفاده از ابزار این درپوش‌ها رو باز میکنیم. موقع باز کردن درپوش‌ها به این نکته دقت داشته باشین که فشار بیش از حد نیارین، چون باعث پارگی این درپوش‌های پلاستیکی یا باعث خرابی قاب کف دستگاه میشه. خب بعد باز کردن درپوشا شروع میکنیم به باز کردن پیچای زیر این درپوشا. موقع باز کردن پیچا به اونا دقت کنید، چون پیچ کوتاه و بلند زیاد داره و اگر موقع بستن اینا رو اشتباه ببندیم ممکنه که قاب سی دستگاهمون رو سوراخ کنه. خب بعد باز کردن پیچا درایو رو به صورت کشویی از دستگاه خارج میکنیم به این صورت و با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب فشار بیش از حد ندید، چون ممکنه قابای دستگاه بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاه ترک یا شکستگی داره مراقب باز شدن قاب باشیم، چون ممکنه ترک و شکستگی قابمون بیشتر بشه و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی HP پاویلیون 15 cc این کالا رو سرچ کنید، اونو تهیه کنید و ازش استفاده کنید. و به این صورت قاب کف رو جدا میکنید. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا باید باتری از دستگاه خارج کنیم که توی این مدل دستگاه باتری ما 3 تا پیچ نگهدارنده داره که شروع میکنیم به باز کردن این 3 تا پیچ. خب بعد باز کردن پیچا باتری رو به سمت بالا میاریم و اونو از دستگاه خارج میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. به این صورت ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.